جزا دادن تیم است. خب من سعی به شما یک چیز تعریف کنم. 2 هفته پیش 3 هفته پیش ما رفتیم سفر به افغانستان. آره سفری که ما به افغانستان رفتیم ما 6 نفر بیشتر نرفتیم و برای تان این گیتاریستی که این جوزف این گیتاریستی که اینجا بالای استیج میایه ای تو شجاع گیتار میزنه این نامد ترسید. خب تکت شما بوک کرده بودیم کم جوزف کم میرم ولی نمیفهمه چی میگم بسیار خوشحال است فکر میکنه تعریفشو میگم میگه دیزایت ایز گریسن خب اما نمیفهمه. خب مثل آمریکایی ها و آلمانی ها و فرانسوی های هر کس هستن در افغانستان زبان نمیفهمن همین ما سرشان رشندی میکنیم سی کنیم یا باش میسو من؟ نه دوزار زیسیگین اصلا بیسور شد. خب این به افغانستان تکتش بوک کردیم 3 روز پیش از این که بیه به افغانستان امروی ما پرواز کنه گفت ولی گفتم چی؟ من دلبند شدم. گفتم چرا؟ گفتم چرا تو دلبند شدی؟ گفت ولی من بسیار بد شدی. گفتم چی؟ میترسم. گفتم از چی میترسی؟ ما افغانستان در تلویزیون میگن اوه نمیفهمم ای بم انفجار کرده. گفتم بیا اندم اونجا اینقدر ما سیکیوریتی داریم این گپا نیست. گفتم اگه بم من انفجار کنه کلگی ما که در وطن خود هستیم. گفتم اگه بم من انفجار بکنه من که در وطنم هستم میگم اونجا انفجار کرد ولی اونجا رفت. اما این میگه But I'm Italian. گفتم فرق نداره. خب این ترسید این آمد. خب این قصه بود به افتخار جوزف دست بزنین.